بررفت و بررسی عملکرد و باورهای گروهک تروریستی و تکفیری جندالله. این تصویر دستگیری عبدالمالک ریگی، کسی که در 21 عملیات تروریستی دخیل بوده و به همراه گروهک تحت فرماندهی خود جان 202 نفر را گرفت و تعداد زیادی را مجروح کرد. او و گروهکش از لحاظ فکری معتقد به کفر اهل تشیع بودند و از بین بردن شیعیان را امری پسندیده و ضروری می‌دانستند. که شیعیان قطعاً کافرند، از دایره اسلام خارجند. بر اساس این اعتقادات انحرافی کسانی را کشتند که طبق منابع اهل سنت مسلمان محسوب می‌شدند و جان و مالشان در امان بود. نمازگزاران مسجد علی ابن ابی طالب علیه السلام، راننده‌های تاکسی، عزاداران تاسوکی، نوزادی 2 ماهه و 10 دانش آموز بیگناه از قربانیان تیر فکری آنان بود. در حوزه اخلاق، تطبیق گزارش‌های موجود با مبانی اخلاقی نشان می‌دهد که در جنداللهی‌ها قوه غضبی ریاست را بر عهده گرفته بود. یکی از نشانه‌های این بیماری خوشنودی از جنایت و عدم ابتلا به عذاب وجدان است. عبدالمالک ریگی در اعترافاتش میگوید قلبم کور شده، ولی اون تعصبات غلط، اون تعصبات، اون جمود، اونها سبب میشن انسان حتی جنایت خیلی بزرگی را میکنه. بعدم خوشم هست، خوشم میشه که من مثلا خدا را راضی کردم، اصلا به خدا رسیدم، اصلا تقرب کردم. رفتار این گروهک بر اساس معیارهای تطبیق اعمال با موازین شرعی نشانگر این مطلب است که آنها علیرغم اینکه اهل نماز جماعت و حافظ سوره‌هایی از قرآن بودند، اما علیه سنت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم رفتار می‌کردند. به عنوان مثال رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در تعلیماتشان تصریح می‌فرمودند که هیچگاه از دشمنان اسلام کمکی نخواهند خواست. ولی برادر عبدالمالک در اعترافاتش میگوید منابع درآمدی گروه، هزینه سفرهای عبدالمالک، سیستم ماهواره‌ای، تجهیزات نظامی، تأمین مربی و استاد برای آموزش، ایجاد پایگاه و دفتر در امارات، انگلستان و آمریکا مستقیما از آمریکا تأمین می‌شد. همچنین پیامبر بزرگ اسلام هرگز در جنگ‌ها با زنان، کودکان و سالخوردگان کاری نداشتند، اما عبدالمالک به برادرش دستور می‌دهد تا همسرش را به قتل برساند. بر اساس این واقعیات ناگوار میتوان گفت کسانی که خود را مجاهد و سربازان خدا می‌خواندند از جنبه‌های گوناگون و متعددی فاصله معناداری با اسلام اصیل داشتند. در واقع آنان فریب شیطان را خورده و می‌پنداشتند جندالله‌اند، در حالی که در سایه ابلیس به جند و شیطان تبدیل شده بودند.